خب سلام میکنم خدمت همه دوستان عزیزی که ما رو تماشا میکنید. متشکرم از اینکه ما رو لایک میکنید، متشکرم که ما رو سابسکرایب میکنید و بسیار سپاسگزارم از اینکه کامنت میذارید. برای دوستان عزیزی که تازه به جمع ما اضافه شدن باید اینو بگم که من امین مقدسی هستم، کارشناس ارشد مهندسی سازی از دانشگاه صنعتی خواجه نصیر و این سری ویدئو یک سری ویدئوی کلاب یا همکاری بین کانال یوتیوب ما یعنی مکرومایندز و کانال تلگرام مهندسی زلزله هست که ادمین اون کانال جناب آقای مهندس علیرضا مقدم نژاد یکی از دوستان عزیز من هستن. بنابراین حتما به کانال ایشون هم سر بزنید. اگر از یوتیوب دارید ما رو میبینید حتما ما رو باز لایک و سابسکرایب بکنید و لینک اون کانال مهندسی زلزله رو در تلگرام توی دیسکریپشن این ویدیو میذارم. قبل از اینکه شروع بکنیم دو تا مورد، شاید هم بیشتر از دوتا. اولیش یکی از دوستان عزیزمون توی فکر می‌کنم ویدیو پارت 9 کامنت گذاشتن که شما میگی contaminant در حالی که در متن containment هست و من رفتم چک کردم ایشون درست میگن و همینجا ازشون تشکر میکنم. این که شما انقدر با دقت ویدیو رو نگاه میکنید و براتون مهمه، این خیلی خیلی من رو خوشحال میکنه و ممنونم از اینکه ایرادات ما رو میگیرید. فکر میکنم دوست عزیزمون آقای علیرضا کریمی بودن، از همینجا از ایشون تشکر میکنم. بله، ما اونجا به اشتباه گفتیم contaminant یعنی آلودگی، در حالی که containment بود یعنی نگهداری، مهار، کنترل و اشتباه گفتیم. به هر حال پیش میاد. خب توی در واقع این مقدار متن در واقع چون داریم سری میریم جلو متن رو، این مشکل برام پیش میاد. یه دوست عزیز دیگری کامنت گذاشتن گفتن که از PDF انوتیتور استفاده بکن. خیلی ممنونم از پیشنهاد شما و اتفاقا این نرم افزار رو من باش کار کردم ولی متاسفانه روی مکیم الان و رو مک نمیاد PDF انوتیتور. و مسئله بعدی، تصمیم گرفتم که هر از گاهی یعنی مثلا حالا هر 3-4 پارت یک بار بیام و یک کتاب معرفی بکنم براتون و خیلی کوتاه این کار رو انجام میدم. کتابی که امروز میخوام براتون معرفی بکنم اینه American Accent Training. امیدوارم که کامل ببینید. نوشته خانم ان کوک، مال انتشارات بارنز. چه بنویسم بارنز هست و کتاب خیلی خوبیه. میتونید لهجه آمریکاییتون رو با این بسازید. البته من خودم از این استفاده نکردم، من لهجه آمریکایی داشتم بعد اومدم سراغ این کتاب، ولی کتاب خوبیه. اگر از استارت میخواید برید سراغش. بریم سراغ کامنتری چپتر 1. چه نوشته؟ سکوپ، دوباره دورنما، هدف. The minimum design loads, hazard levels, associated criteria, and intended performance goals contained in the standard are derived from research and observed performance of buildings, other structures, and their non-structural components under the effective loads. مشخصه. میگه این آیین نامه و چیزایی که راجبش در واقع نوشتند و چیزایی که توش کانتین شده و داره به عنوان محتویات همه حاصل ریسرچ و observed performance of buildings and other structures and their non-structural components under the effects of loads بوده. یعنی حاصل مشاهدات ما بوده و حاصل ریسرچ ما بوده. These parameters، ببینید این تلفظش رو بگم، این دو تا تلفظ داره، یکیش اینه parameters، یکیش هم parameters. فرق نمیکنه. parameters الان رو بورس داره. These parameters vary یعنی متفاوتن، فرق میکنن. Depending on the relative importance of the building, other structure or non-structural component. میگه این پارامترها بر اساس میزان اهمیت سازه شما یا non-structural component هاتون فرق میکنه. The loads provided in the standard, including loads from both normal operations and rare hazard events. این که مشخصه، میگه لود هاتون شامل normal operation و hazard events میشن. All loads and associated criteria are prescribed to achieve an intended performance, which is defined by a reliability index or limit state exceedance probability or preservation of function during a specified hazard event. میگه ما هدفمون از این در واقع بارگذاری و در واقع این کرایتریا ها اینه که به یک intended performance برسیم. خب
که چجوری تعریف میشه؟ which is defined این گونه تعریف میشه a reliability index by a reliability index به عنوان در واقع با یک شاخص قابلیت اطمینان تعریف میشه یا یک limit state تعریف میشه ها limit state exceedance probability یعنی در واقع احتمال گذر از یک limit state یا اینه یا یه دونه در واقع reliability index or preservation of function یا اینکه توانایی حفظ عمل کرد during a specified hazard event در یک حالا ایونت در واقع خطر مشخص یا مشخص شده loads and load combinations are set forth in this document with the intent that they be used together میگه کامبوها رو و لودها رو باید با هم استفاده کنی توی این استاندارد نمیشه بار رو با یه استاندارد تعیین بکنی با یه استاندارد دیگه بیای کامبو رو از این استاندارد برداری نمیشه بار رو با این استاندارد در نظر بگیری کامبو رو از یه استاندارد دیگه برداری جفتشو باید با هم در واقع در نظر بگیری if one were to use loads from other source ببین دقیقا همونو گفته خب with the load combination set forth herein or vice versa the reliability of the resulting design may be affected میگه حواستون باید باشه اگر این کار رو میکنید یعنی لود رو از یه استانداردی برمیدارید کامبو رو از این ور میدارید یا برعکس vice versa کامبو رو در واقع از اون ور میدارید لود رو از این ور میدارید میگه این در واقع ریلایبیلیتی دیزاین شما رو چیکار میکنه روش تأثیر میگذارد افکت میکنه With 2016 edition of the standard the title was modified to include the words and associated criteria میگه از سال ما تو ورژن 2016 این قسمتی که توی تایتل هست میگه and associated criteria رو نداشتیم و اینو اضافه کردیم برای چی؟ تو acknowledge برای اینکه مشخص کنیم what has been in the standard for many editions خب که بگیم بابا یه بخشایی بوده همین associated criteria بوده توی این استاندارد چندین سالم بوده ولی راجبش توی تایتل حرف زده نشده به خاطر همین خواستن مشخص کنن For example, earthquake loads contained herein are developed for structures that possess certain qualities of ductility and post-elastic energy dissipation capability میگه برای مثال این بارهای لرزه‌ای که توی این استاندارد ما گذاشتیم برای سازه هایی که در واقع possess certain qualities of ductility یه میزان خاصی از شکل‌پذیری دارن یه میزانی شکل‌پذیری دارن یا post elastic energy dissipation capability توانمندی اتلاف انرژی لرزه‌ای فرا ارتجاعی دارن یعنی میتونن غیر خطی باشن انرژی دیسیپیت کنن یا انرژی اتلاف بکنن اینو میگه ما در نظر گرفتیم توی این استاندارد For this reason provisions for design, detailing and construction are provided in chapter 11 through 22 میگه به خاطر همین داستان برای اینکه در واقع شما انرژی دیسیپیشن رو در نظر بگیرید تحت بار لرزه‌ای از چپتر 11 تا چپتر 22 ما همه چی رو برای دیزاین برای دیتیلینگ و برای حتی اجرا construction گفتیم خب In some cases these provisions modify or add to provisions contained in design specifications میگه در بعضی کیس ها پروویژن ها در واقع مودیفای میشن یا در واقع به به پروویژن های موجود اضافه میشوند However, the standard only adds associated criteria when the modification is needed to achieve the intended structural performance when subjected to the load specified herein. میگه ما توی این استاندارد این کارو نکردیم. ما associated criteria داریم یعنی شاخص های مرتبط برای اینکه اگر لازم شد پروویژنی رو شما مودیفای بکنید یا مودیفیکیشنی صورت بگیرد جا برای این کار باشد. Compliance with the standard is a sufficient condition for demonstrating that changes to an existing structure would meet current standards for safety. میگه اگر در یک سازه موجود که با این کد ساخته نشده گوش بدید به این نتیجه رسیدید که قسمتی از در واقع این کد ساجست کرد که تغییرات باید انجام بشه میتونیم مطمئن باشی که در واقع اون تغییراتی که این کد ساجست میکنه مطابق با کدهای current برای سیفتی است
میگه منظورش اینه، میگه تمامی تغییراتی که اینجا هست و تمامی اصولی که اینجا گفتیم، تمامی پروویژن ها، الزاماتی که اینجا گفتیم، اگر رعایت بکنی انگار تمامی ضوابط سیفتی رو رعایت کردی در مورد تمامی استانداردهای سیفتی موجود. خیلی حرف جرأتمندانه است. Compliance with the standard is a sufficient condition follow. و احتمالا راست میگن دیگه. باید چک بکنیم ببینیم که آیا راست میگن یا نه. تو رفرنس ها میشه این رو پیدا کرد و همینطور که حالا یه مقدار بریم جلوتر میبینیم. However, existing structures were designed and built to the codes and standards in effect at the time of their construction. میگه حتی با اینکه اون ساختمون هایی که در واقع موجودند با کده های زمان خودشون ساخته شدن یا در واقع ضوابط سیفتی زمان خودشون رو پاس کرده باشن، اگر به این نتیجه رسیدی که در واقع ضوابط این آیین نامه رو پاس میکنن، میتونی بگی که کل کد های ایمنی رو در واقع انگار پاس میکنن ضوابطشون. خیلی ادعای عجیبیه. Those codes and standards may not be consistent with the provisions of the standard. خب میگه اون کد قدیمی‌ها که باهاش ساخته شدن، ساختمان‌های موجود، با این کد ممکنه نخونه. There are evolving philosophies, methodologies, standards and codes for making decisions concerning the proper levels for safety of new parts, modified parts, existing parts and the existing or modified structure as a whole. میگه فلسفه ها دارن عوض میشن، درسته؟ evolving philosophies، فلسفه ها دارن تکامل پیدا میکنن، یا برای در واقع دیزاین فلسفه های تکامل یافته ای وجود دارد. فلسفه ها دارن بهتر میشن، متدولوژی ها دارن بهتر میشن، استانداردها و کد ها دارن بهتر میشن. برای چی؟ for making decisions concerning the proper levels for safety of new parts. میگه برای تصمیم گیری شما که چی رو تحت تاثیر قرار میده، که در واقع نشأت گرفته از چیه؟ proper levels for safety level های مناسب برای چی؟ part, modified parts, existing modified structures as a whole. میگه قسمت های سازد که میخواد موجود باشه، میخواد جدید باشه، میخواد مودیفای شده باشه، میخواد خود سازد جدید باشه یا مودیفای شده باشه یا existing باشه. درسته؟ این از این. Model building codes such as International Existing Building Code. ببین IEBC، یه دونه اینو داریم، یه دونه IBC داریم، International Building Code. جالبه هر جفت اینا رو امریکایی ها نوشتن. اینا رو هم حالا فعلا قولشو نمیدم، شاید 1-2 سال دیگه، ولی اگر ASCE 722 رو تموم کردیم، به این نتیجه رسیدیم که علاقه دارید و حمایت میکنید از این کانتنت، حتما حاضرم که این دوتا رو هم بریم. این چیه؟ International Building Code، در واقع استاندارد بین المللی ساختمان. این استاندارد بین المللی ساختمان های موجوده، existing. خب چی میگه؟ میگه که model building codes such as International Existing Building Code can be used as a resource for levels of safety, evaluation, strengthening and repair requirements for existing structures. میگه برای existing structures، سازهای موجود، میتونی از این هم استفاده بکنی. The standard does not provide overarching direction whether existing structures undergoing alteration, additions, or repairs should comply with the loads set forth in the standard or some reduced version of those loads. میگه که the standard does not provide overarching direction whether existing structure undergoing alteration. میگه این استاندارد به این اشاره نمی کند که اگر مشکلی پیش آمد، ببین میگه does not provide overarching direction، یعنی به شما راه حل آلترناتیو نمیدهد. در چه شرایطی؟ whether existing structures undergoing alteration, additions or repairs should comply with the loads set forth in the standard or some reduced version of those loads. میگه مشخص نمیکنه که این ساختمون هایی که نام بردیم existing structures undergoing alteration فلان با این استاندارد میخونن یا نه. These are specified provisions related to existing buildings such as section 712.
on snow loads on existing roofs. میگه ما پروویژن هایی داریم برای چی؟ existing buildings داخل این کد. مثل چی؟ مثل سکشن 712 برای بار برف برای ساختمان های موجود یا existing roofs سقف های موجود. There are other documents like ASCE 41 2017 رو قبول داره. حواستون باشه ببینید این جدیدش فکر کنم اومده الان. ولی میگه من ASCE 722 ASCE 4117 رو قبول دارم. Seismic Evaluation and Retrofit of Existing Buildings or ACI 562. Code requirements for assessment, repair, and rehabilitation of existing concrete structures and commentary, which may contain provisions for specific hazards or construction materials. میگه استانداردهای دیگه هستن که من قبولشون دارم. کی؟ ASCE 4117. خب اسمش چیه؟ Seismic Evaluation ارزیابی لرزی and Retrofit of Existing Buildings و مقاوم سازی ساختمان های موجود، نه سازه ها. Code requirements for assessment, repair and rehabilitation of existing concrete structures and commentary. میگه الزامات قانونی یا الزامات کد یا استاندارد الزام آور برای ارزیابی، repair تعمیر، rehabilitation سکونت مجدد، کاربری مجدد of existing concrete structures در مورد سازه های بتون آرمه موجود and commentary و تفسیرش کامنتریش which may contain provisions. میگه این دوتا ممکنه پروویژن هایی داشته باشن برای چی؟ specific hazards or construction materials برای خطرهای مشخص و یا متریال های مشخص. وقتی میگه متریال مشخص اینجا بتون دیگه دیده میشه دیگه. خیلی خوب میرسیم اینجا. basic requirements. Strength and stiffness. Buildings and other structures. ببین همیشه اینو میگه buildings and other structures ساختمان ها و سایر سازها. یعنی ساختمان با سازه فرق میکنه. Must satisfy strength limit states in which members and components are proportioned to safely carry the design loads specified in the standard to resist buckling, yielding, fracture and other unacceptable performance. میگه ساختمان ها و سایر سازه ها باید یک strength limit stateی رو satisfy بکنن، باید یک حالت حدی مقاومتی رو ارضا بکنن که در اون حالت چه اتفاقی میفته؟ members and components اعضا و پارت ها و قطعات are proportioned to safely carry the design loads یه جوری تنظیم شدن proportioned یه جوری طراحی یا تنظیم شدن در قبال همدیگه که بتونن به صورت کاملا ایمن بارهای طراحی رو حمل بکنن carry یعنی تحمل بکنن که این بارها چی هن؟ specified in the standard اینا رو گفتیم توی این استاندارد گفتیم این بارها رو to resist که مقابله بشود با چی؟ buckling کمانش yielding تسلیم fracture چند مدله؟ شکست و ترک حین شکست معمولا and other unacceptable performance و سایر پرفورمنس های عملکرد های غیر قابل قبول. میگه باید در واقع جلوی اینا بتونن مقاومت بکنن. This requirement applies not only to structural components but also to non-structural elements, the failure of which could pose a substantial safety or other risk. میگه اعضای غیر سازه‌ای که فیلیرشون مشکل سابستانشال یا خیلی بزرگ درست میکند این requirement نه تنها برای اعضای سازه‌ای است بلکه برای اون اعضای غیر سازه‌ای هم هست. Chapter 30 and 32 of the standard specify wind and tornado loads respectively. میگه چپتر 30 و 32 به ترتیب respectively بار چی رو مشخص میکنن؟ باد و تورنیدو رو. That must be considered in the design of cladding. در واقع cladding یه چیز شبیه والپسته منتها اینطور باید گفت مجموعه دیوار و اوپنینگ هاش رو بهتره بگید cladding. Chapter 13 of this standard specifies earthquake loads and deformations that must be considered in the design of non-structural components and systems designated in that chapter. میگه چپتر 13 چیکار میکنه؟ بار زلزله رو مشخص میکنه و دیفورمیشن های لرزه‌ای رو مشخص میکنه که باید در نظر گرفته بشن must be considered in the design تو طراحی
تو طریق چی؟ non-structural components and systems designated in that chapter و سیستم هایی که اون چپتر میگه. Although strength is a primary concern of this section, strength cannot be considered independent of stiffness. میگه درسته که مقاومت primary concern ماست، هدف اولیه ما، اصلی ماست، پرایمری نگرانی اولیه ماست یا مهمترین چیزی که ما بهش فکر میکنیم در این سکشن، اما نباید strength رو با stiffness جدا در نظر بگیرید. In addition to considerations of serviceability for which stiffness is a primary consideration، میگه بعضی وقتا برای serviceability مثلا اگه داری در نظر میگیری تو serviceability stiffness primary consideration، یعنی چیزی که تو باید در نظر بگیری به عنوان مورد اصلی stiffness اونجا تو serviceability. Structures must have adequate stiffness to ensure stability. میگه اگر رسیدی به جایی که میخواستی مثلا مثل serviceability جاهایی بود که primary consideration یا concerned stiffness بود، stiffness رو باید در نظر بگیری و باید اون structureت adequate stiffness داشته باشه، سختی کافی داشته باشه. برای چی؟ to ensure stability، که پایداری رو بتونی بهش برسی، اطمینان حاصل بکنی از اینکه پایداری وجود دارد و مناسب و به اندازه کافی است. In addition, the magnitude of load imposed on a structure for some loading conditions, including earthquake, wind, and ponding, is a direct function of the structure's stiffness. میگه این رو هم بگم علاوه بر بحث بالا، the magnitude of load imposed on a structure، میگه بزرگی یا اندازه یک بار که در واقع تحمیل می شود یا اعمال می شود به یک سازه for some loading conditions، برای بعضی از کاندیشن های بارگذاری، شرایط بارگذاری مثل زلزله که شامل زلزله است including earthquake, wind and ponding. wind باد، ponding یعنی چی؟ پاند به برکه کوچیک میگن، درسته؟ پاندینگ یعنی آب گرفتگی که در واقع باعث می شود یه دیفورمیشن اتفاق بیفته و اون دیفورمیشن باعث می شود که تو بارش باز آب بیشتری جذب بشه. بار رین شدید این کار رو ممکنه بکنه با سازه شما. is a direct function of structure stiffness. میگه این بارها مگنیتودشون، اندازهشون یک direct function است از stiffness سازه شما، یعنی میگه تابعی است که توش stiffness سازه شما هست و در واقع اینها direct function، تابع مستقیمی از stiffness ساختمان شما یا سازه شما. Another important consideration related to stiffness is damage to non-structural components resulting from structural deformations. میگه یه consideration مهم دیگه که به stiffness مربوطه، آسیب و خرابی ادوات یا پارت های غیر سازه‌ایه که ناشی از دیفورمیشن های سازه است، یعنی ناشی از تغییر شکل های سازه است. Acceptable performance of non-structural components requires that either the structural stiffness is sufficient to prevent excessive deformations or that the components can accommodate the anticipated deformations. میگه performance acceptable برای non-structural components اینجا چیه؟ requires that either دو تا اتفاق میتونه بیفته، هر کدومش بیفته کافیه. میگه either the structural stiffness is sufficient to prevent excessive deformations، انقدر سختی داره سازه شما که از دیفورمیشن های اضافی یا شدید جلوگیری میکنه، or یا اینکه components can accommodate the anticipated deformations، اون اجزای غیر سازه‌ای که در نظر گرفتیم میتونن این دیفورمیشن های مورد انتظار رو تحمل بکنن. مثلا چه میدونم لوله آبتون اگر مثلا لوله کشیتون لوله های خیلی مثلا سختی دارد، سازتون انقدر باید سخت باشه که لوله نشکنه، یا میتونید به جای این کار، به جای اینکه سازه رو سخت بکنید، اجزای غیر سازه‌ایتون رو مثلا اکامودیت بکنن، یعنی بتونن جا باز کنن. اکامودیت یه معنی دیگه هم داره. مثلا شما وقتی یه جا میمونید میگن اکامودیشن، امکانات اقامت. این میگه باید بتونن اجازه اقامت به چی بدن؟ anticipated deformations، یعنی باید اجازه بدن که این دیفورمیشن ها اتفاق بیفته، باید بتونن جا بدن دیفورمیشن ها. خیلی اصطلاح بامزه‌ایه. مثلا میاد لوله نرمتر استفاده میکنید، لوله‌ای که مثل شلنگ میمونه که اگر زلزله اومد به جای اینکه سازتون رو سخت‌تر بکنید، مثلا لوله های نرمتر استفاده میکنید که دیفورمیشن بتونن تحمل بکنن. میگه یکی از این دوتا کافیه باشه.
Standards produced under consensus procedures are intended for use in connection with building code requirements, contain recommendation for resistance factors for use with the strength design procedure of section 1311 or allowable stress or safety factors for allowable stress design procedures of section 1312. میگه بله میگه استانداردهایی که تحت consensus procedures تولید میشوند، یعنی تحت فرایندهای مورد توافق جمعی تولید میشوند و برای در واقع مورد استفادهشون هم چیه؟ building code requirements recommendation هایی دارند برای چی؟ resistance factors، برای چی؟ strength design procedures که تو سکشن 1311 گفتیم، یا allowable stressش رو توی سکشن 1312 گفتیم. میگه استانداردهای دیگه هم هستن که به شما در واقع مورد توافق جمعی هم هستن و در واقع برای دیزاین بیلدینگ هم هستن و در اونها پروسه های دیزاین مقاومت، طرح بر اساس مقاومت موجوده و طرح بر اساس تنش مجاز موجوده. میگه هر دوی اینا رو من گفتم. کجا گفتم؟ توی در واقع روش طرح مقاومت رو توی سکشن 1311 گفتم، روش استرس مجاز یا تنش مجاز رو توی 1312 گفتم. The resistance contained in any such standards have been prepared using procedures compatible with those used to form the load combinations contained in section 2, 3 and 2, 4. میگه که در واقع رزیستنس یا مقاومت هایی که تو اون استانداردها راجبشون صحبت کرده که باعث میشوند در واقع، میگه در واقع این مقاومت ها have been prepared using procedures compatible. میگه ما از پروسه هایی استفاده کردیم برای تعیین لود کامبینیشن هایی که تو سکشن 2.3 و 2.4 وجود داره که اون استانداردها از اون پروسه ها استفاده کردند برای تعیین رزिस्टنس. قبوله؟ When used together, the load combinations and the companion resistances are intended to provide reliabilities approximately similar to those indicated in tables 13-1, 13-2 and 13-3. میگه که اگر خواستی هم از ASCE 722 استفاده کنی، هم از یه دیزاین کد دیگه استفاده بکنی. درسته؟ این رو من به خاطر نشان بکنم که مقاومت هایی که توی دیزاین کد هایی میبینی، منظورش میدونید چیه؟ اینجا نمیخواد اسم ببره که تبلیغ باشه، ولی منظورش اینه. میگه مثلا ACI داری، آیین نامه بتون آمریکا، یا AISC داری، درسته؟ و اون تو میاد حرفی از مقاومت میزنه، میگه اون مقاومت ها رو به یک روشی تعیین کرده که من از همون روش برای تعیین لود کامبینیشن ها توی سکشن 2.3 و 2.4 استفاده کردم. به خاطر همین وقتی این دوتا رو در کنار هم استفاده میکنی میتونی چیکار بکنی؟ ریلایبیلیتی تقریبی رو به دست بیاری که مشابه آن چیزی است که در جدول 1.1, 1.2 و 1.3 من گفتم. Some standards known to have been prepared in this manner including the following. میگه بعضی استانداردها هستن این ویژگی رو دارن. ببین چی گفتم؟ درست گفتم. گفت ACI 318 اینطوریه، AISC 341 اینطوریه. این آیین نامه بتون است. چی نوشته؟ Building Code Requirements for Structural Concrete, American Concrete Institute. این از این. Seismic Provisions for Structural Steel Buildings. این در واقع الزامات لرزه‌ای طرح سازهای فولادی است. American Institute of Steel Construction. میگه استانداردهایی که میخونن، ببین خیلی حرفه، میگه استانداردهایی که میتونی به عنوان دیزاین کد استفاده بکنی و من بشم استاندارد بارگذاری برای اونها، این دوتان. شاید بازم باشه، نمیدونم. بله ببینید بازم هست ASCE 360, AISIS 100, AWC. خب این مثلا ببینید این مال wood construction. TMS مثلا، خب masonry. و SEI AC 8 specifications for design of cold form steel.
نورد سرد شده. درسته؟ حالا اینا رو تو پارت بعدی میگیم. ولی میگه استانداردهایی هست که شما به عنوان کد دیزاین مصالحی، حالا اگر در نظر بگیریم بر اساس مصالح اگر طبقه بندی کنیم، میگه استانداردهایی هست که شما اگر از اون استانداردها برای دیزاین استفاده بکنی، همراه باهاش از ASCE 722 برای بارگذاری سازت استفاده کنی، سازه شما به ریلایبیلیتی هایی میرسد، به قابلیت اطمینانی میرسد که به صورت اپراکسیمت یا تقریبی برابر است با تارگت ریلایبیلیتی هایی که توی این جداول من مشخص کردم. منظورش اینه، میگه این استانداردهایی که گفتم سیف تو یوزن با این استاندارد خودمون ASCE 722. خیلی جالب بود. مرسی که ویدیو رو تماشا کردید. ممنونم که ما رو لایک و سابسکرایب میکنید و از ما حمایت میکنید. ممنونم که کامنت میگذارید. بازم برای ما کامنت بگذارید، من همه کامنت ها رو میخونم و خودم پاسخ میدم. و اگر بازم ایراد در ویدیوهای ما میبینید حتما توی کامنت ها به ما بگید و سعی میکنیم اصلاح بکنیم. به اسم خودتون هم توی پارت های بعدی میگیم این رو. و در واقع کانال مهندسی زلزله رو هم اگر این ویدیو رو از یوتیوب میبینید، کانال مهندسی زلزله در تلگرام رو هم جوین بکنید. لینکش رو در دیسکریپشن این ویدیو براتون میذارم. مرسی از اینکه ما رو تماشا کردید.